سلام عرض میکنم خدمت دوستان عزیزم. به کانال لایف ترید تاپ خیلی خوش اومدین. امیدوارم که حالتون خوب باشه. امروز 19 فوریه 2026 هستش و روز پنجشنبه هست. ما طبق معمول میخوایم که لایف تریدمون رو انجام بدیم. با من همراه باشید تا ببینیم که بازار امروز چجوری حرکت میخواد بکنه و بریم یه تحلیل بررسی بکنیم که ببینیم الان کجای کار هستیم. با من همراه باشین. خب عرضم به خدمت شما که توی روزانه ما همچنان توی همین رنج هستیم. بازار دیروز اومد این FVG رو کامل پر کرد. ببینید چقدر قشنگ احترام میذاره. خیلی قشنگ به سقف FVG رسید و نزول کرد. کاملا پرش کرد. این مشخص هستش که احتمال نزول بیشتر رو داریم از اینجا. و اینکه امروز هم الان نزدیک کف دیروز هستیم. ببینیم که چجوری میخواد عمل بکنه دیگه. ببینیم اخبار امروز چی داشتیم. بله، اخبار حضورتون عرض شود که ادعاهای بیکاری داشتیم، مدعیان بیکاری رو داشتیم که به نفع دلار بود و اینکه همین میتونه یک تاثیر مثبتی هم حتی روی داو جونز بذاره و اینکه باید دید دیگه، باید دید ببینیم که بازار میخواد چجوری حرکت بکنه. خب تو تایم روزانه ما فعلا به همین بسنده میکنیم. احتمال داره که بخواد یهو پرسرعت بیاد پایین اینجا رو بگیره این نقدینگی ها رو. ببینیم 4 ساعته چی داریم. بله، توی 4 ساعته هم فعلا میبینید که نقدینگی های بالا جمع شده. الان این نقدینگی ها مونده کف دیروز، این هم فکر میکنم کف پیروز باشه و این نقدینگی ها مونده. احتمالش هستش که بخواد بیاد پایین به این FVG اینجا و این گره اینجا برسه. خیلی قشنگ به این رنجی که داشتیم، به این لگه تا 50% اومد و به این FVG 4 ساعته رسید و داره نزول میکنه. در حال حاضر من فعلا بیشتر سمت نزول هستم. احتمال داره که بازار باز شه بخواد بیاد این بالا به این FVG 4 ساعته برسه بعد ریزش بکنه. ببینیم تایم پایین چی داریم. بسیار عالی. ببینید تو این رنجی که مشخص کردیم اومد یه سقف رنج رو شکست، اما دوباره خیلی پرسرعت برگشت داخلش. یه FVG اینجا ساخت که هنوز دست نخورده است و این کندل های قدرتمند که باز هم اینجا 2 تا FVG داریم. البته این یکیش مصرف شده. بله، این مصرف شده، این یکی FVG مونده هنوز. این هم یه FVG اینجا هستش که احتمالش هست که بخواد تا این بازار بیاد بالا و بعد بریزه. احتمال ریزشش زیاده، ولی خب میتونه هم این نقدینگی این کف رو برداره مثل دیروز و بره بالا. حالا باز اینجا بازی بکنه. باید ببینیم که چیکار میخواد بکنه. الان توی 50% نزدیک 50% این رنج هستیم دیگه، که حالا باید آپدیتش هم بکنیم این رنج رو، چون عمقش زیاد شد. ببینیم که بله، بعد اینجا بذاریم. الان شد زیر 50% این رنجمون. احتمال من میدم چون سقف زده احتمال داره که بیاد این کف رو هم بزنه. یعنی یه عمق بالا رو میگیره، یه عمق پایین رو میگیره، بعد دیگه حالا فکر میکنم حالا اگه بخواد حرکت به بالا هم بکنه از همونجا حرکت بکنه. خدمتتون عرض شود که بریم تایم 15 دقیقه. توی تایم 15 دقیقه الان توی این لگ هستیم. لگ مهمیه. ببینید من اینجا یه FVG داریم. این FVG رو مشخص کردم، خیلی FVG مهمیه. ببینید اگر بخوایم حساب بکنیم این میشه وان لگ، این از اینجا به اینجا برسه میشه تو لگ همین وان لگ، یعنی این میشه وان لگ تو لگ. از اینجا باز میتونه تصمیم گیری بکنه که حالا یا باز بریزه یا اینکه بخواد بره بالا، ولی تو لگش رو اینجا تکمیل میتونه بکنه و اینجا میتونه یک منطقه حضورتون عرض شود که مهم باشه، چون نقدینگی هم اینجا هست. این نقدینگی ها رو هم میگیره، این لگش هم یعنی تو لگش هم پر میکنه و میتونه که خدمتتون عرض شود که بره بالا. در حال حاضر این لگ برای ما مهمه که هنوز شکسته نشده کفش. این کف مهم هستش. باید دید که
یه جورایی کف دیروز هم نزدیکشه، میتونه که اینجا یه عکس العملی داشته باشه. ببینیم که بازار چیکار میخواد بکنه. تایم اصلی خودمون بریم 5 دقیقه. من اول از همه معامله دیروز رو بررسی بکنم. ببینید خیلی معامله خوبی بود. بازار که باز شد شروع به ریزش کرد. من میتونستم زیر این کف بخرم، ولی چون احتمال میدادم این نقدینگی ها رو بخواد برداره بره بالا، ریسک نکردم. گفتم بذار به این زیر برسه. وقتی رسید این زیر، من دیگه یهو این FVG اینجا رو دیدم. این FVG اینجا رو دیدم و احتمال دادم که از اینجا بخواد حرکت بکنه. بکنید چقدر شیک قشنگ رسید به این FVG و من دیگه بالای این کفی که مشخص کرده بودم، کف روزمونم بود، وارد معامله شدم. دیگه رسید اینجا داشت بازی میکرد، من دیگه اومدم بیرون. دیگه 1 دقیقه هم که پر شد دیگه ریسک نکردم، چون احتمالش این بود که بخواد دوباره برگرده پایین. من دیگه اون چیزی که مد نظرم بود رو گرفتم. حالا بعدش دیگه رفت دیگه تیپی 4 و 5 و 6 و 7 و حالا تو تقریبا همون تیپی 5 6 7 هم رفت. ولی حالا بشینم قصه بخورم که نه، ریسک نکردم. معامله‌ام رو خیلی شیرین انجام دادم و اومدم بیرون دیگه، اصلا بازار رو بستمش. ببینید دیروز دقیقاً من 2 تا سناریو گفتم که این احتمال داره که اینجا باز بشه، بخواد بیاد بره این سقف رو بگیره بعد بریزه. یه سناریوم بود. یه سناریوم گفتم که میتونه از همینجا بیاد این کف رو بگیره و بعد بره بالا، که دقیقاً سناریوی دوم ما رو اجرا کرد. قشنگ اومد این کف رو گرفت رفت بالا. خیلی شیک. بعد وقتی برای خودتون سناریو بچینید دیگه میدونید که میخواید چی کار بکنید. حالا امروز سناریوهایی که میتونیم داشته باشیم، من چون نزول رو احساس میکنم که نزول داشته باشیم، ولی خب به خاطر اخبار احتمال داره که بازی صعودی بکنه. ببینید اینجا یه FVG ریز داریم که با این سقف، بالای این سقف همپوشانی داره، میتونه که این کار رو انجام بده، یعنی بیاد این بالای این سقف رو بگیره بعد بریزه. از این سقف هم میتونه که یه حرکتی بکنه، چون آخرین سقفیه که قبل از باز شدن بازار میتونه مهم باشه که بخواد بیاد اینجا رو بگیره و بعد بیاد پایین. هر کاری بخواد میتونه بکنه دیگه. ما باید ببینیم که تو اون لحظه چجوری داره عمل میکنه، ما تصمیم درست رو بگیریم طبق حالا اطلاعاتی که داریم. اینجا ببینید نقدینگی کاملا داره این زیر و میتونه که خدمت شما عرض شود که حرکت بکنه به سمت بالا یا پایین. اگه این کف بشکنه تثبیت بده، میره تا اون لگی که من بهتون گفتم که ببینم اینجاها بود فکر میکنم FVG تو تایم 15 دقیقه. اینجا چیز خاصی یه دونه FVG اینجا داره. ببینیم همپوشانی داره با اون 49 314. بریم تایم 15 دقیقه 49 314. خیلی قشنگ این دوتا FVG 5 دقیقه و 15 دقیقه با هم همپوشانی دارن، یعنی میتونه که از اینجا حرکت قشنگه رو انجام بده. بذارید اینم مشخصش بکنم که بدونیم که کجای کار هستیم. خب اینو مشخصش کردیم، زوممون هم انجام بدیم. ببینید دقیقاً اگر بخواد بیاد اینجا میتونه نقطه مهمی باشه. خب حدوداً 7 دقیقه دیگه بازار باز میشه، 6 دقیقه دیگه، و ببینیم که چجوری میخواد عمل بکنه. من فعلا پاوز میکنم ویدیو رو که طولانی نشه. با باز شدن بازار من در خدمتتون هستم. بله خدمتتون عرض شود که یه 20 ثانیه دیگه بازار باز میشه تا ببینیم که میخواد چجوری حرکت بکنه. مدعیان بیکاری به نفع دلار بود. خب میتونه به نفع داو جونز هم باشه، ولی خب در مجموع فکر کنم نزولی باشه بازار. و بازار باز شد. من یه معامله فروش میگیرم اینجا. و ببینیم که خیلی پرقدرت. بعد دیگه نذاش من حتی ست بکنم.
یعنی 1 دقیقه‌مون پر میشه. خیلی نوسان داره. اینجا میتونه که بیاد تا این پایین 38. بزن ببینم مثلا میرسه. خیلی شدید اومده نقدینگی رو برداشت، حالا میخواد بره بالا. نوسان شدیده. ببینیم که امروزمون چجوری به پایان میرسه. من چون 1 دقیقم پر شده تیپی دومو فیکس میکنم و ریسفیری هم میکنم به خاطر نوسان بالا تا بتونم که فرصتم از دست نره. چون میبینی اینجا خیلی نوسان داره، اینجا نقد انرژی رو گرفته، احتمال داره کلا بخواد بیاد بکنه بره بالا و احتمال داره ریسفیری ما رو بزنه و بله ریسفیری ما رو زد. تا نزدیکی تیپی دو هم اومد و خب یه ذره وای میسیم چون اینجا نوسان داره، ببینیم که چجوری میخواد عکس العمل نشون بده. دیگه من یه آپدیت بکنم زیر این کف، دیگه سعی میکنم که عکس العملم رو نشون بدم تا تثبیت کنه. بله من وارد یک معامله فروش دیگه شدم و اینجا نذاش من استاپم رو بذارم، خیلی خطرناک شد. الان تونستم که ست بکنم، امیدوارم که دیگه نخواد بیاد این بری باید میذاشتم. خب این معامله رو کی باز کردیم؟ 32:12. خب الان 1 دقیقه‌ش هم پر شد. من تیپی دومو ست میکنم دیگه، انشالله که برسه به اون نقطه‌ای که ما میخواستیم. نوسان زیاده. یه لحظه خیلی نذاش من کارمو بکنم، سعی کردم نگه دارم. بله و میبینید که خیلی پرسرعت فکر میکنم بخواد به این نقطه برسه. بله احتمال داره که استاپ ما رو بزنه. از اون روزاست که نوسان شدید داره. خب حالا یا میاد استاپ ما رو میزنه یا به ما سود میده دیگه. بعد فعلا ولش کنیم ببینیم که چیکار میخواد بکنه. امروز یه ذره پرنوسان بود. معامله اول اگر ریسک فری نمی کردم تیپی دومون رو تا الان بهمون داده بود. ورودمون ورود خوبی بود، ولی به خاطر نوسان من خواستم که فرصت معامله گرفتن رو از خودم نگیرم دیگه. بله امیدوارم که برسه به تیپی دو ما و میریم برای تاچ شدن. و اگر که تاچش بکنه ممنونش میشیم. باید بیاد به اینجا برسه. حالا یه کوچولو مونده دیگه، انشالله که بیاد تا تاچ بکنتش و چیز میده. و دوباره برگشت بالا. ما ریسفیری میکنیم به خاطر اینکه اینجا خیلی میتونه خطرناک باشه. تا دمش اومد و امیدوارم این دفعه با این حمله انجام بده. دیگه یه روز مثل دیروز و پیروز، یه روز هم مثل امروز که حالا یه ذره چالش داره دیگه.
به راحتی نمیدونم، میتونستم حالا خودم تو اینجا دستی ببندمش، ولی دیگه گفتیم بذار چیزی که انجام دادیم رو برسه بهش دیگه، اگه قراره که انجام بده. 20 ثانیه دیگه این کندل بسته میشه. ببینیم با چه استایلی بسته میشه. احتمال داره بره بالا، ولی خیلی پرقدرت. همچنان پر نوسان و خیلی پرقدرت، احتمالاً از اینجا بخواد بکنه بره بالا. بازم نزدیک تیپی 2 ما شد و حضورتون عرض شود که اما برگشت بالا. و ریسفیری ما خورد تا ببینیم که چجوری میخواد عمل بکنه. ببینیم اینجا چجوری عکس العمل نشون میده. شاید بخواد دوباره بیاد پایین. من فعلا وای میستم اینجا رو. تا لبه تیپی 2 ما هم اومد و یک کوچولو باید میومد پایین تا من فکر میکردم تا اینجا بیاد. نتونست. الان در حال حاضر این کف برای من مهمه. احتمال میدم که بخواد بیاد دوباره به این افیجی ما عکس العمل نشون بده، اگر که بتونه خودشو برسونه. من یه معامله خرید باز میکنم اینجا و استافمو میذارم اینجا. توکل به خدا ببینیم که این معامله سوم ما چی میشه. ببینیم که آیا سرانجامش به سود میره یا به ضرر. حضورتون عرض شود که 1 دقیقه ما هم گذشت. حالا ما تیپی 2 اونم گذاشتیم. ببینیم این معامله به چه صورتی انجام میشه. میتونه بیاد استاپ ما رو بزنه، میتونه هم بره تیپی ما رو بزنه. خیلی سریع داره میاد پایین استاپ ما رو بزنه. ما اینجا برامون مهم هستش. اینجا یه نقطه تصفیه حسابی میتونه باشه اگر که بخواد بره بالا. ببینیم این کندل چجوری بسته میشه. اگر اینکه بخواد به پرسرعت بیاد پایین. و کندل نزولی قوی داره بسته میشه. احتمال استاپ خوردنمون خیلی بالاست الان اینجا. این داره بازار بهمون نشون میده که فکر نکن هر روز 1 دقیقه بهت سود میدم. نه عزیزم، اینجوری نیست. یه سری روزا هم هستش که اینجوری باید به داستان بخوری. معامله اولمون رو اگر که من ریسفیری نمی کردم تیپی 2 رو گرفته بودیم، ولی خب بخاطر نوسانش من ریسفیری کردم. ببینیم سرانجام
این معاملمون چی میشه؟ « 20 ثانیه دیگه کندل 5 دقیقه بسته میشه. ببینیم که چطور بسته میشه. فعلا به تیپی یکمون رسیده، اما باید دید که میخواد بره بالا یا نه. ببینیم که کندل 15 دقیقه‌مون چطوره. 4 دقیقه دیگه مونده. بله، من دیگه ریسفیری میکنم به خاطر اینکه اگر بخواد اینجا دوباره بیاد پایین قطعا میخواد که اینجا بازی بکنه و این معامله آخر منم هست. اگر ریسفیری هم بشه دیگه معامله نمیگیرم امروز. حالا شاید بعد اینجوری تمام میشد. اگرم سودمونو بده که نازش هستش، دستش درد نکنه. میتونه بره نقدینگی این سقفا رو مساوی رو بگیره. تیپی ما هم اونجاست دقیقا دیگه. امیدوارم بریم برای تاچ شدن این دفعه دیگه. انگار علاقه ای نداره که بخواد بره بالا. میخواد اینجا، البته اینجا به مووینگ اوریج تایم 15 دقیقه رسیده. یه ذره چالش داره باهاش دیگه که بخواد ردش بکنه. بله، 1 ساعت هم کندلی داره میزنه. 2 دقیقه دیگه بسته میشه. کندلیه که خیلی صعود پرقدرتی میتونه داشته باشه. اگر که تو این 1-2 دقیقه اتفاق خاصی نیفته. از اون روزاست امروز دوباره داره میاد پایین. من دیگه آخرین معامله‌مه، من دیگه معامله نمیگیرم امروز. اگر که بخواد بیاد پایین. بله، پر قدرت. بله، داره میاد که ریسفیری ما رو بزنه و بله، اینم از امروز ما امروز رو تعطیل میکنیم به خاطر این نوسان بازار. دوباره هم تا لبه تیپی 2 من اومد، ببینید 2 بار تا لبه تیپی 2 من اومد اما تاچ نشد. هیچ اشکالی نداره. اصل مهم اینه که ما فعلا حضورتون عرض شود که بتونیم ببینم تایم 1 ساعته. بله، میبینید اصلا تغییر شکل داد حرکت. بله، این بازار امروز ما فعلا چیزی نگرفتیم تا ببینیم که برای فردا بازار چجوری حرکت میکنه. توکل به خدا. بله، بسته تا ریسک‌فری و معاملاتمون رو به پایان میرسونیم. بله، دیدید که امروز هم معاملات اینجوری به پایان رسید و خیلی نوسان داشت. من به خاطر نوسان زیادش ریسک‌فری کردم معامله اولو که اگر ریسک‌فری نمی‌کردم به تیپی 2 میرسید. اصلا اشکالی نداره. اینو من به خاطر اینکه بتونم به خودم فرصت بدم که حضورتون عرض شود که معامله بازم بتونم بگیرم و اون از لحاظ روحی به هم نریزم. 2 تا معامله بعدم که دیدید قشنگ تا لبه تیپی 2 مون اومد اما تاچ نشد. هیچ اشکالی نداره. من امروز معاملات رو اینجوری به پایان میرسونم به همین منوال. هنوزم داره همونجا نوسان میزنه، اپ بالا شادو میزنه، اپ پایین شادو میزنه. امروز اینجوریه دیگه، مشکلی نیست. ما ببینیم برای فردا چجوری میتونیم که معاملاتمون رو پیش ببریم. خیلی ممنون که همراه هم بودین. لطفاً لایک، سابسکرایب و اون زنگوله رو هم بزنید که هر موقع من محتوایی تولید میکنم بهتون اطلاع داده بشه. تا یک لایو ترید دیگه و فردا شما رو به خدای بزرگ میسپارم. بدرود.